من میرم تو فضای استودیو کار میکنم و یک خروجی دارم که خروجی برای خودم موفقه. خروجی موفقه اینه که من میام بیرون و به هم چسبیده. به کورنر کیمن معابدی خوش اومدی. حالا مجموعه جزایی کیمن هم داریم که میکنیم. واقعا داریم. کیمن نقاش، کیوریتور، مدیر هنری. آدم عجولی هم هستم. بنابراین دوست دارم اگه میشینم پای یه نقاشی تمومش کنم وقتی که بلند میشم. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فرایند خلاقش صحبت کنی. این توی یه روندی شکل میگیره. به خودت میبینی آها من افتادم توی اون دوره‌ای که دارم کار میکنم، خلاقم، حالم خوبه، فعالیت داره نتیجه میده، حالا نتیجه احتمالاً بیشتر شخصی باشه. در مورد این گپ زدیم که چطوری به کوزی کورنرش میرسه. احتمالاً از یه کوزی نبودنی شروع شد. چه پارامترایی توی فرایند خلاقش براش مهمه؟ اینکه اصلا این نقاشی رو من شروع میکنم چه شکلی تموم بشه، اینکه اصلا حتما باید نقاشی تموم بشه یا نه، اینکه این باید در قالب یک مجموعه بشه یا نه، اینا رو من میسپرم به اینکه ببینم مسیر چه چیزی شکل میده. تو استودیو چه کارایی رو قبل از اینکه کار رو شروع کنه استارت بزنه انجام میده؟ خیلی اوقات اصلا روزمو با یه جاروی کمی کف استودیو شروع میکنم. در مورد نگرش کلیش به کاری که داره انجام میده، سبک زندگی که داره با هم صحبت کردیم. یک نظمی رو دنبال میکنم که انگار به اون وابستم، انگار که با اون نظم راحت‌تر میتونم کار بکنم. در مورد منابع الهامش توی نقاشی کمی گپ زدیم. چند سال پیش بیشتر پادکست گوش میکردم، کتاب صوتی گوش میکردم، ولی الان من موزیک. اگه فکر میکنید این موضوعات براتون جذاب و باحاله، با من و کیمن معابدی همراه بشین. آمارای ما نشون میده بیشتر از 60% کسایی که دارن کوزی کورنر رو میشنون یا میبینن ما رو دنبال نمیکنن. ما رو دنبال کنید. وقتی دارید میبینید و میشنوید حیف به خدا. کنارمون باشید. که من میدونی کوزی کورنرت کی فعال میشه؟ تو چه حالتی؟ خلاق ترین حالت ممکن خودتی؟ اینجوری بهش فکر میکنم که چیز مشخصی نداره. یعنی اینکه مثلا یه مدیتیتی بکنی یا مثلا توی یک فضای خاصی باشی، این توی یه روندی شکل میگیره. یعنی یه جا هستش که تو به خودت میبینی آها من افتادم توی اون دوره‌ای که دارم کار میکنم، خلاقم، حالم خوبه، فعالیت داره نتیجه میده، حالا نتیجه احتمالاً بیشتر شخصی باشه. بعد وقتی برمیگردم نگاه میکنم که از کجا این شروع شد، میبینم که آها این از یک پروسه‌ای، از یک در واقع احتمالاً از یک کوزی نبودنی شروع شد. یعنی برای من خیلی وقت از توی یه شلوغی و یه بدو و آشوبیه که این اتفاق میفته. فضای کارم همیشه فضای هستش که خیلی برای خودم نیت و مرتب و خیلی با حساب کتاب باشه. یعنی مثلا من بدونم که فرضاً این وسیله‌مو اینجا میذارم، این اینطوریه، مثلا هر روز من بخوام کار بکنم حتما باید میزم مرتب باشه. یعنی هر روز که کارمو تموم میکنم میزم مرتب کردم. خیلی اوقات اصلا روزمو با یه جاروی کمی کف استودیو شروع میکنم و جارو دستی در واقع. یعنی خود این حرکت آروم چیز کردن، جارو کردن این فضا انگار خودش یک اتفاقیه که منو میاره، آماده میکنه با اون فضایی که حالا مثلا روز قبل شاید ترکش کرده باشن یا چند ساعت قبل شاید ترکش کرده باشن. ولی نکته اینجاست که این فضا یه فضای کوزی هست، چه بر خودم چه از دید کسی دیگه که وارد اون فضا میشه. یه اون فضای امن و خصوصی و مرتب و جای معبد مانندی که حالا به عنوان کوزی کورنر اگه بخوایم اینطوری ترجمهش کنیم اون حالت رو داره. اما اون فضا و اون کوزی کورنر فیزیکیه، اون کوزی کورنر منتالی و ذهنیه نیست. حس میکنم که برای من این فضا توی همونطور گفتم توی پروسه اتفاق افتاده و خیلی اوقات توی یه بدو شلوغی اتفاق افتاده. کلن آدم شلوغی هم، یعنی آدمی نیستم که بتونم توی اون خلوته باشم. یعنی اتفاق آدمی که خیلی تنهایی میتونم توی تایمای طولانی تحمل بکنم، در این حالی که خیلی آدم معاشرتی هم، خیلی دوست دارم توی آدم ها باشم، خیلی دوست دارم که در واقع این
رفت و آمده دیالوگی با آدما شکل بگیره. اما اون شکلی نیستم که بگم که من باید توی یک مدت طولانی بتونم به یک فضای آروم شخصی خودم برسم و بعد اینجا برای خودم یک فضایی بسازم که کوزی کورنریه. داری میگی که استارت اولیه ایدهات این که بری به خلق یک پروژه جدید، یه مجموعه جدید فکر کنی، تو دورانی داره برات اتفاق میفته که به ذات خودش شلوغه. آفرین. سر و صدای زیاد داری، حجم کاری بالایی داری. برای اینکه به آرامش برسی این کارو میکنی. چون یه صحبتی کردی، گفتی که من حتی استودیو که میرم اول شروع میکنم یه جارو دستی و میزنم، یه آرامشی، یه بالانسی، انگار که مثلا از ریتم تند زندگی میخوای فاصله بگیری. چون جارو دستی گفتی، نگفتی میرم یه جارو میزنم. خب ریتمو کند کنی تا بعد تازه بشینی پای بوم روی میز کارت. نمیدونم سرعتتو میاری پایین. انگار مثلا با اون فضای خلوت میکنم. خب یعنی سرعت پایین اومدنم یه بخشیشه. یعنی خلق کردنی که داری میگی که به خاطر اون دنیای شلوغ بیرونه میرم سمت این که یه کالکشن جدید درست کنم. ببین این شکلی بگم، من خلاق ترین دوره هایی که خودم تصورمه که داشتم اون موقع هایی بوده که مثلا من داشتم یک تغییر گنده‌ای تو زندگی رو تجربه میکردم، یا داشتم دنبال مثلا یک پروژه‌ای بودم، یهو یک ایده‌ای از یک کار دیگه‌ای اومده تو ذهنم موقع شکل گرفته. یعنی مثلا من در روی یک نقاشی کار میکنم، در مورد کارهای دیگه‌ای که میکنم خارج از بحث حالا نقاشی و اون کار هنری به اون شکل، وسط اون این ایده ها برای من میاد. خب و دارم یک کار دیگه‌ای میکنم، مثلا بیرونم توی جامعه هم دارم با آدم‌های کاری انجام میدم، سر کار روزمره‌ام یه ایده واسه نقاشی اون موقع تو ذهنم میاد. یه موقع‌های اینا رو مینویسم. مرتبطه یا نامرتبطه؟ نه لزوما، نه اتفاقا شاید حتی مثلا کفه ترازو به سمت نامرتبط بودن نزدیکتر باشه. ولی اون کوزی کورنر، این که میگم توی شلوغیه برای من برقرارتره، دقیقا همینه که مثلا من دارم بودو میرم یه جا، مثلا یه نمایشگاهی قرار برگزار بکنیم، قراره که یک فعالیتی باشه، قرار مثلا یه گروهی رو ببینم، یه پروژه‌ای رو با هم دیگه صحبت بکنیم اینها، یا ممکنه یک ایده توی اون مسیر، توی اون فضای، توی اون صحبته برای من یهو تو ذهنم روشن بشه که مثلا من دوست دارم مثلا تو نقاشیم این المانو بیارم، این اتفاقو پیش بیارم. و این برخلاف اون تصویر عمومی و تصویر کلیشه‌ای از مثلا هنرمند که تو خلوت خودشه، تنهایی خودشه، یه لامپی روشن میشه و یه اتفاق اینجوری میفته، اصلا اون شکلی نیست. یعنی تا جایی که میدونمم بر من که اینجوری خیلی کم پیش اومده. آره پیش اومده، ولی اتفاقا اون چیزی نبوده که خودم هم مثلا خیلی بهش دل ببندم. توی کلمات کلیدی که داشتی استفاده میکردی، گفتی توی دورهایی که داشتم میرفتم سمت یه تغییر بزرگ، یه کار جدید، یه اتفاق جدید، وسط جلسه با یه سری آدم که یه پروژه جدید باشون استارت بزنم، اون فضاه چه شرایطی رو داشته برای تو ایجاد میکرده از لحاظ ذهنی، روحی، روانی، که ذهن تو ناخودآگاه میرفته سمت این که پاپ کنه یه ایده جدید، بگه بابا من اومدم، به من رسیدگی کن. ببین فکر کنم یه شور و هیجانیه. خب یعنی اون از اون روزمره، از اون ریتم خارج شدنه یه شور و هیجانی میاره. یعنی یهو من ممکنه فکر کنم که مثلا من میخوام یک تغییری بدم، یا یک تغییری پیش میاد تو مسیر زندگی که بابت اون مشتاقم، یعنی تغییر مثبت رو الان داریم صحبت میکنیم دیگه. در ادامه این تغییر مثبته من ذهنم شروع میکنه به برنامه چیدن. اگه الف ب بشه، ب جیم بشه، نمیدونم این بشه، کاف اون بشه، دال، اینجوری. یعنی همینجوری شروع میکنه اینا به هم دیگه چیز کنم و من شروع میکنم به ایده پردازی کردن تو ذهنم. یعنی شروع نمیکنم، خودش میاد. آره ادامه پیدا میکنه. اصلا کلا من
آدمی نیستم که بشینم، یعنی به نظرم میاد آدمی نیستم که بشینم فکر کنم که میخوام این کار بکنم، پلن بعدی اینه، بعد اینجوری بشه و میخوام مثلا 3 سال بعد اینجا باشم، میخوام برسم به این نقطه، میخوام این آدمه بشم. انگار بعد که داری چه جوری زندگی میکنی و بهش نگاه میکنی؟ یعنی به آینده چه مدلی داری فکر میکنی؟ کامل تو فکر حالی؟ نمی‌کنم. آره تو حال که یه موقعی بیشتر تو گذشتم، ولی آره بهش فکر نمی کنم. یعنی انگار اصلا اینجوری بار نیومدن و این قوه تقویت نشده. موقعی که بهش آگاه شدم متوجه شدم که حالا چه تو شرایط زیست ما، تو چارچوبی که ما داریم زندگی میکنیم اینجا، خیلی اوقات شاید اصلا اون شکل برنامه‌ریزی بلند مدت واسه آینده که مثلا من چند سال بعد کجا باشم و اینا خیلی میسر نمیشه. یه اتفاق دیگه هم که میفته اینه که خب یعنی بر من افتاده این بوده که دیدم که خب من اگر که امروز اینجام که یک رضایت نسبی ازش دارم، بدون این برنامه‌ریزی‌ها بوده. یعنی سعی کردم که یه قدمی و مثلا برای بازه 1 ماه بعدم برنامه‌ریزی کنم، مثلا 2 ماه بعدم برنامه‌ریزی کنم. چوب اینم خوردم و یه جاهایی واسم ناخوشایندم بوده و یه چیزایی هم تو زندگیم تو همین امروزی که من دارم با تو صحبت میکنم لنگ گذاشته که حسابی کلافه‌شم و مسئله دارم باهاش. اما این که من دارم میرم جلو و انتظاری ندارم که اون جلو چیه و هر لحظه یه چیزی پیش میاد، یه اتفاقی میفته، آدم نسبتا محتاطی هم هستم و قدمام آهسته آهسته برمیدارم. همین این به من اجازه رو داده که با یه کنترل نسبی من بتونم برسم حالا به امروز روزی که الان اینجام. و اتفاقا داشتم یه بار صحبت میکردم با یکی که من واقعا نمیدونم، حس میکنم باید اینو کسب بکنم که بتونم هدف داشته باشم و برنامه‌ریزی بلند مدت. حالا هدف که طبیعتا دارم، ولی این که هدف گذاری بکنم این بشه بعدش اون بشه اینها. چون تو اون موقع هایی که این هدفم میچینم، تو اون بازه کوتاهی که اینا هم چیدم، آدم سودمندتری خودم میتونم قلمداد بکنم که بودم. ولی بعد به این نتیجه رسیدم که با این دوستی که صحبت میکردیم، صحبتمون به اینجا رسید که بابا لزومی هم نداره همه ما بشینیم با یه برنامه بلند مدتی یک چیزی رو پیش ببریم و کاری انجام بدیم. یعنی ولی تو این کار رو تو مجموعات داری انجام میدی، یعنی بدون برنامه نمیری سمت خلق کردنه. تو منظور در واقع نقاشیه به طور خاص. آره. نقاشی و کار هنریه به اون شکل. کارهای شخصی خودت هم دارم میبینم. میدونی چی میگم؟ تو داری میگی که مثلا من آدمیم که با پلن زندگی نمی کنم، خب ولی من دارم میبینم توی کار خلاق خودت پلنه رو انجام میدی. حالا ممکنه آگاهانه هم نباشه، خب ولی شهودی کامل داری اونو اجرا میکنی. ببین تو نمیتونی کامل بدون هیچ پلنی بری جلو. خب یعنی مثلا صبحم که بیدار میشی میگی من میخوام اول دوش بگیرم بعد قهوه‌مو بخورم و نمیگی اول قهوه بعد دوش. این که مثلا داری میری یه جای سرای خریدی داری میگی خب من نمیرم دور بزنم بیام از اون ور شهر، من دارم رد میشم خریدار میکنم بعد میرم اونجا. خب طبیعتاً پلن هست در طول روزمره من و در طول حالا فراتر از روزمره، هفته و ماه و سال. ولی مثلا من به این قضیه چه میدونم نیو ایر رزولوشن و نمیدونم منم اعتقاد چیزا اینجوری که فکر نمی کنم. خب اینجوری که خوب باشه امسال. خب ولی منظور من بلند مدت هست. این که من اگه الان ازم بپرسی که میخوای مثلا 2 سال دیگه کجا باشی، 5 سال دیگه کجا باشی، چی باشی، چه کرده باشی، کجای دنیا رو گرفته باشی، من میشنم در سکوت نگات میکنم. خب واقعا اصلا دوست ندارم به اون فکر بکنم، چون ترجیح میدم که ببینم چی پیش میاد و من توی اون مقطع بتونم تصمیمی بگیرم که تصمیم جالبی باشه. فکر میکنم که شاید یه حساسیتی هم اینجا هست که انگار که مثلا این فرمول های موفقیت و این کتابا و این چیزا یه سریشو خیلی به ما هل داده که ما باید بدونیم میخوایم چیکار کنیم، 5 قدم برای آدم موفق تر شدن، 5 قدم برای رسیدن به فلان و بیسار.
یه بخشش از اون میاد ولی بخشش هم نه. یه آدمایی هستن که اصلا زندگی باید پلن داشته باشه. تو اون لولی که تو داری کار میکنی، تو اون فضای، تو اون اکوسیستمی که داری کار میکنی، لازمه که پلن دقیق داشته باشی. من پلنام خیلی درونی‌تر و خیلی آرومتر و خیلی محتاطانه تره. اینکه میگه توی نقاشی یا توی کار هنری هم برام جالبه و خوشحال کننده است که از بیرون چه این چیزی نشون میده. اما واقعیتش اینه که من هر روز میرم توی حالا هر روز که نه واقعا، ولی هر زمانی که میرم میشینم پای کار هنریم، اون کاری که زیر دستم رو انجام میدم. شاید بگم که آها مثلا نقاشی بعدی هم مثلا میخوام اینجوری باشه، یا مثلا من میخوام مثلا 4 تا بوم این سایزی بگیرم روی اینا کار بکنم. یعنی در همین حد پلنه. اینکه اصلا این نقاشی رو من شروع میکنم، اینکه چه شکلی تموم بشه، اینکه اصلا حتما باید نقاشی تموم بشه یا نه، اینکه این باید در قالب یک مجموعه بشه یا نه، اینا رو من میسپارم به اینکه ببینم مسیر چه چیزی شکل میده و واقعا اون مسیر خیلی اتفاقای بامزه و جالبی میاره. یه چیزی رو اشاره کردی در مورد اینکه حتی نمیدونی چیزی که میخوای بکشی قراره چی باشه، چجوری باشه، کجا بره. ولی من وقتی میام مرور میکنم میبینم که تو مجموعه هات، چون من کار تکیه ازت دیدم، مجموعه هم دیدم، یه خط ثابت و حفظ داره میکنه. حالا لزوما نه این که حتی توی فرم باشه، بیا توی مثلا کانسپت اینو لحاظ کرده یا توی قصه‌ای که پشتش بوده اینو لحاظ کرده. این از کجا داره میاد؟ یعنی چه بخشی از وجود توئه که ذهنت رو ناخودآگاه میبره سمت این که مجموعه بشه. درسته میگی تو مسیر خودش ناخودآگاه میره، ولی میخوام ببینم تا حالا بهش فکر کردی که الان من اومدم یه کوه کشیدم، برم مثلا یه قله دیگه، یه دونه دیگه، 3 تا، چند تا شده این مجموعه اخیرت؟ که خیلی شده تعدادشون. ببین حالا نقاشی کوه‌ها و این قله‌ها و کوه‌هایی که میکشم مثلا داستانش خیلی متفاوته. خب یعنی اونو بذار بگم بریم جلو. اوکی، بذار بگم چرا این رو پرسیدم. چون من برام جالبه بدونم ذهن تو باکس خب داره 10 تا پروژه رو همزمان مثلا میبره جلو. اصلا بذار اینطوری بپرسم، تو استودیو خودت الان در این لحظه روی چند تا نقاشی داری کار میکنی؟ من همیشه یکی جلو میبرم. خب یعنی این تموم میشه میرم سراغ بعدی. یعنی این مدل نیست که مثلا 20 تا کار کاره داشته باشی. آخه تو نقاشی این یه چیزی هم هستی، مثلا یه موقعی هست تو داری با یه متریالی کار میکنی که بهتره که چند تا کار رو همزمان جلو ببری باهاش، یا یه وقتی هستش که تو اصلا از لحاظ ایده، از لحاظ اجرا، یعنی هر جفت اینها تو اصلا مجبوری چند تا رو جلو ببری، یا یه ددلاین زمانی داری که مجبور این کارو بکنی. اما یه زمانی هستش که نه، تو اینو نداری و برای من پیش اومده اون موقعیت که چند تا رو با هم ببرم جلو. تو های مجموعه اخیرم هم 1-2 بار پیش اومده و بیشترم الزامش بر اساس مثلا یک ددلاین، یک نمایشگاهی یا اتفاقا اینطوری بوده. اما این نقاشی تموم میشه، بعد من میرم بعدی. ولی اینا خیلی به همدیگه متصله. مثلا ممکنه من آخرین رنگی که، یا مثلا یه حجم رنگی که واسه یه نقاشی میسازم، مثلا من میگم رنگ جالبه، این بشه بیس نقاشی بعدیه، بیام یه ته رنگی واسه اون بزنم. ولی مطلقاً اینجوری نیست که من روی یه دونه کار کنم و تمام. خب مثلا من دارم روی یه دونه نقاشی کار میکنم، اما مثلا دفتری دارم، خب توی اون یه طراحیایی هم دارم میکنم که اینا یه چیز موازی همدیگه است که جلو میره. موازی از چه لحاظ؟ مثلا من یه تایم اینجوری بودم که صبح قبل اینکه برم سر کار دیدم که خب من یه ساعتی زمان دارم که واقعا من صبح زود بیدار میشم، عادت دارم این ساعت برم سر کار، برای اینجا بعد این ساعت برم، این ساعت قرار دارم، این ساعت مثلا 9 تا 10 یا مثلا 8 تا 9 واسه من خالیه. من شارپم اون موقع، آدم روزم، آدمی که میتونم استفاده کنم و این تایم خالیه. حالا من مثلا بشینم یا مثلا تو موبایلم بچرخم، یا مثلا یه کار دیگه بکنم که فقط این زمانه بگذرونم، یا اینکه یه اتفاقی پیش بیاد. کم کم این شروع شد به این که دقیقاً مثلا از این که ته رنگ یه سری نقاشی‌ها میمون،
من توی یه دفتری اینو مثلا یه صفحه یه با یه قلمو یه رنگی میزدم و بعد شروع کردم اون یه ساعته رو کار کردن روی اونا. آستره رو میزدی؟ آره توی اون دفتره اون ورقایی که قبلا ته رنگی زده بودم و شروع کردم یه طراحی توش میکشیدم. یعنی میگم که این بحث باکس موقع نقاشی کردن یا کار موازی جلو بردن واسه من اونجا داشت توی اون دفتره واسه خودش یک مسیری رو میرفت، اینورم کار دیگه‌ای که داشتن انجام میدادن یک مسیر دیگه‌ای رو میرفت. گاهی ممکنه که مثلا اینا حتی 3-4 تا بیشتر هم بشه، ولی در نهایت من یک نظمی رو دنبال میکنم که انگار به اون وابستم، انگار که با اون نظم راحت‌تر میتونم کار بکنم. یعنی توی فضای کار نقاشی من، توی فضای استودیوم، این آهسته و پیوسته بودنه بیشتر جواب داده به هم و اصلا بدنم، اصلا زمانی که دارم، یعنی اون مقدار زمانی که زندگی بهم اجازه میده که یا خودم اصلا به خودم اجازه میدم که پای نقاشی بشینم، من برده سمت این که من با این نظمی این کار بکنم. آداب خاصی هم داری وقتی تو استودیویی؟ مثلا گوشیه رو سایلنت خاموش، نمیدونم کسی نیاد، نه یا موزیک فلان پلی کنم؟ این خیلی بحث مفصلیه. میدونی چرا این دارم میپرسم؟ چون این نظمی که داری میگیم باز دوباره یکی از چیزاییه که مدل کار کردن و روند کار کردن ذهن و بدن رو شروع میکنه ریتمش رو پایین تر آوردن، آروم کردن. خب تو وقتی میز کارم استودیو باید مرتب بشه، میام شروع میکنم جاروی دستی میکشم، همه چی برای من مشخصه، میدونم برنامه زمانی مثلا این مدلی توی تایم 9 تا 10 صبحم خالیم، حالا میشینم بشینم دفترچه‌ای که توش طراحی میکنم فلان کار رو انجام بدم. حالا اینی که تو میگی یعنی اینجوری که دارم از سمت تو میشنوم مثلا میره سمت چه میدونم مثلا ذهن کردن و یه چیزایی مثلا اون شکلی اون جارویی که میزنی نه ناخودآگاه. آره ببین مثلا بحث موسیقی که میگی، من چند سال پیش بیشتر موقع کار و نقاشی و طراحی این داستانا پادکست گوش میکردم، کتاب صوتی گوش میکردم، موزیک رو مثلا جای دیگه بیشتر گوش میکردم. یه دلیلش این بود که اصلا خیلی به فیزیک ربط داره. مثلا وقتی که من خم شدم روی میزم دارم توی یک کاغذی کار میکنم و خط حساس تری میذارم، مثلا یه دوره با جوهر و قلم‌های کوچیک‌تر کار میکردم، خب اون یه آرامشی میخواست و یه درونی تر بودنی اونجا وجود داشت. کدوم کالکشن ها رو اونطوری داشت؟ یه مجموعه بود به نام فید یا تغذیه که در واقع من از عکسایی که مثلا توی سوشال مدیا توی جای اینجوری میدیدم، آره از اونا کار میکردم که میومد خب این عکس مثلا تو وقتی توی یه پست اینستاگرام میدیدیش مثلا میگفت این پیجه گذاشته، تو این تایم گذاشته و این کپشن رو داره و این ماجراه و خب تو یه دیدی داشتی در موردش و میدونستی در مورد چیه. حالا من جدا میکردم از این، میکشیدمش و دیگه نه اسم کسی که اینو گذاشته بود، نه مثلا اون، یعنی یا آشنایی زدایی زیادی اتفاق میافتاد و اون فاصله باعث میشد که تو هر برداشتی رو بتونی روی این بذاری. مثلا یکی میگفت این مثلا به فلان چیز سیاسی مثلا اشاره داره، یکی میگفت این مثلا چقدر احساسیه، یکی میگفت این چقدر شخصیه. خب یه شکل اینجوری میداد. حالا داستانش مفصله. این با اون عکس خانوادگی نه آره با اون فرق داره. آره در ادامه اون اومد. ولی توی اون دوره و با اون متریالی که من کار میکردم، با اون ریتمی که کار میکردم، پادکست و کتاب صوتی اینا خیلی جواب میداد. ولی الان من موزیک، یعنی با موزیک میتونم کار بکنم. اصلا جنس کار کردن امروز من خیلی با موزیک برای من محقق تر میشه و خیلی بیشتر بهش وابستم. یعنی من اگه در مورد آداب صحبت میکنی، آره من میرم تو استودیوم، یه کفشی دارم اونجا که مثلا رنگی منگیه، اینو بعد اونو بپوشم، جارو رو میزنم دیگه. حالا بر اساس اون روز اون کاری که دارم دیگه خیلی آداب نداره. ولی چیزی که همیشه ثابته و پای ثابته اینه که من گوشی رو بس میکنم و موزیک رو پلی میکنم. چی گوش میدی؟ و پلیلیست خاصی منظورم داری یا مشخصی ندارم، نمیدونم پلیلیست میشه بهش گفت یا نه. من خیلی بیشتر موقع کار به خصوص توی مثلا 1 سال اخیر جاز گوش میدم، جازای مثلا دهه 50 تا مثلا 80. نه استانداردم اتفاقا استانداردم توش میاد طبیعتا،
ولی مثلا بیباپ و هارد باپ و اینا در واقع جزای خیلی پویاتر و فعالتر و پر. چقدر جالب. الان گفتی توی نقاشی اخیرت قشنگ میتونم ردشو ببینم. ببین بعد بحث پلیلیستش هم اینجوریه که مثلا من خب پیدا میکنم این آلبوم رو گوش بدم، اونو گوش بدم و اینا توی نوت گوشی مینویسم، بعد اینا رو خط میزنم میرم بعدی، یه موقع برمیگردم دوباره یکیو گوش میکنم. یعنی پلیلیست اونجوری مشخصی نداره ولی یک فضای موسیقایی خاصیه که مثلا بعد یه مدت معمولا یه ذره فاصله میگیره دوباره برمیگرده به اون. یعنی ممکنه یه مدت یه چیزی گوش کنم دوباره برمیگرده به اون. ولی این جنس جاز اینجوری خیلی توی کار من توی فضای کار من همیشه پخش میشه و خیلی با وکال یا بدون وکال؟ بیشتر بدون وکال. آره بیشترم این داستان خیلی به ریتم بدنی و ریتم کار کردنم برمیگرده. یعنی من موقعی که مثلا ایستاده دارم کار میکنم روی یه کاری با موقعی که نشستم دارم مثلا با قلم فلزی خطی رو میکشم خیلی فرق میکنه. یعنی مثلا یه جایی هست که تو میبینی که مثلا ریتم نفس من بر اساس کاری که میکنم مثل اون لحظه که تو داری از این چیزا بود مال اعصاب و اینه که بعد این رو رد میکشی نفس تو حبس میکردی. یه موقع خط کشیدنم تو بعد با یک آرامش نفس رو بکشی، انگار که آگاهانه هم شاید خیلی نباشه این اتفاق یا حداقل برای من آگاهانه نباشه. یه موقعی هست نه تو خیلی پویاتر میدوی این و این رنگ رو برمی‌داری یا این داره میچکه بودم این قلمو رو بردارم اینجا اینو دستمال بکشم اینو کاردکی بکشم. یعنی اینا خیلی ایجاب میکنه که شاید موسیقی باشه که تو بر اساس جنس کارت انتخابش بکنی یا حتی جنس کارت بر اساس موسیقی انتخاب بشه. از اون فضای رسیدن ایده، الهامی که شکل گرفته وسط اون جلسه، وسط اون ترافیکه، برام بگی میخوام ببینم که تو چه شرایطی بودی و جنس ایده‌ای که به ذهنت رسیده از چه جنسی بوده. الان چیزی رو تو خاطر داری؟ آره دارم، ولی قبل از اینکه یه نمونه مشخص رو بگم من به این اشاره میکنم که خیلی اوقات بیشتر اینا بر اساس یه پروسه اتفاق میفته. خب بازش کن. یعنی این شکلیه که تو داری این کار رو انجام میدی، داری نقاشی رو میکشی، داری یه طراحی میکشی، چند وقت بعدم داری یه طراحی دیگه میکشی، یه ماه بعدم داری یه چیز دیگه میکشی و یهو میبینی آها این تو یه پروسه تبدیل به یک شکلی شد که میتونه یک ایده ای رو حمل بکنه بر خودش. یعنی داره اون ته ذهنت خیس میخوره. آره کامل‌تر میشه. ایده محور نیست، در واقع یک عمل اجراییه که شکل یک ایده به خودش میگیره. در واقع خودمون نقاشی کشیدن. ببین من اینو فکر کنم مثلا الان هر کدوم از دوست آشناها که مثلا اینو بشنون بگن که باز اینو تعریف کرد که من، ولی خیلی برای من این موضوع تاثیرگذاری بوده. یه نقاش آمریکایی هست به اسم چاک کلوز که خب آرتیست مهمیه، آرتیست خیلی تاثیرگذاری بوده توی برهه‌های این. من یه بار خیلی اتفاقی مثلا قضیه برمیگرده به شاید مثلا 10 سال پیش توی یوتیوب فکر میکنم یه ویدیو دیدم که یه چیزی مثلا نامه‌ای به خود جوانت یا همچین چیزی بود. خب یعنی حتی شاید جزئیات دقیقش هم یادم نباشه اما کلیتش خیلی برای من تاثیرگذار بود. این داره به خود جوانترش یک نامه‌ای میده و داره یک نقاش معاصره؟ بله داره یک توضیحی میده که من اگر که مثلا جوان‌تر بودم این کارو میکردم و به خودم اینو میگفتم و غیره. یه جای یه جمله مهمی میگه که این خیلی واسه من تاثیرگذار بود. میگه که آقا این که در واقع اینسپیریشن برای آماتوراست، این که یک رعد و برقی بزنه به تو یهو بگی وای فلان شده من خواهم این کارو کنم، این برای آماتوراست و بقیه ما هر روز پا میشیم میریم سر کارمون نقاشی میکنیم و میایم و تو امروز باید همون کاریو بکنی که دیروز انجام دادی و فردا همون کاریو خواهی کرد که امروز داری انجام میدی و لازم نیست هر روز این چرخه رو اختراع بکنی. خود این تبدیل میشه به یک پروسه و به یک اتفاق، به یک ایده‌ای. برای من خودش میشه شاید اصلا این شکلی بودم که اینو ارتباط برقرار کردم باهاش. شایدم اون یه ذره کمک کرده که من توی این قوی تر بشم، ولی برای من در طی پروسه این اتفاق میفته. یعنی من دوست دارم نقاشی بکشم، دوست دارم توی استودیومون تایم خلوت‌تر با خودم داشته باشم، اونجوری کار بکنم. خود این تبدیل میشه به یه چیزی که حالا یه باش حال میکنم یا حال نمیکنم. مرحله بعدی
دیگری یا باش ارتباط میگیره یا ارتباط نمیگیره یا حالا هر چیزی ما بین اینها. این وسط یه تغییر اساسی واسه من ایجاد شد. اصلا من این سال 1402 برای من سالی بود که اصلا میتونم با عبارت پارادایم شیفت اصلا نامگذاریش بکنم. یعنی من توی جنبه‌های زیادی از زندگیم از اون سیف زونم اومدم بیرون و یک تغییرات عجیب غریبی اتفاق افتاد که خب کردیت این اتفاقم میدم به تراپی واقعا، که این چیزی که لازم بود و یه جوری ناخودآگاه به من وارد کرد و هول داد حالا یه جایی هم خودآگاه. ولی در رابطه با نقاشی برای من اتفاقی که افتاد این بود که من خب طی فرضاً 15 سالی که من کار نقاشی میکردم همیشه کارم به اصطلاحشون که فیگوراتیو، یعنی در واقع فیگور محور و حالا یعنی در واقع چیزی که مقابل مثلا کار انتزاعی یه جورایی قرار میگیره، خیلی کلی بخوایم بگیم خیلی اون شکلی بوده و خیلی همیشه من آدم و پورتره و نمیدونم این چیزا تو کارام بود. ولی امسال توی یک لحظه این واسه من یه جورایی تغییر کرد. اونم توی یه جلسه از تراپی بود که من واقعا اولش هم گفتم که من اصلا معتقد نیستم به اینکه یهو لامپی روشن بشه، ولی واقعا توی یه صحبتی من به یک ایماژی رسیدم، به یک تصویری رسیدم، به یک تصویر از یک کوه رسیدم و یه لحظه اونو من دیدم. اون تصویر کوهی که دیدم تصویر یک نقاشی از کوه بود که خیلی شبیه چیزایی که الان میکشمه و خیلی واسه من جالب بود که من یه همچین چیز چطور اومد اصلا تو ذهنم. حالا به چیزی که داشتیم تو اون لحظه صحبت می‌کردیم ربط داشت، ولی اصلا کوه و طبیعت و اینا نبود صحبتمون طبیعت. و من خیلی تو ربطت چجوری بود؟ معنایی داری میگی یعنی؟ ببین در مورد یک انبوه داشتیم صحبت می‌کردیم، یک انبوهی از مثلا حسرت، یک انبوهی از دست نیافته‌ها، تلمبار شدن، یک تلمباری. آره دقیقاً یک انبوه و یک تلمباری بود که یک انباشتی بود دقیقاً. و من یه لحظه تصویر کوه نقاشی شده مثلا دو رنگ سبز و سبزابی و زرد اومد تو ذهنم. آره. بعد اومدم خونه یه چند روز بعد شروع کردم باز تو همون پروسه، یعنی این شکلی نشد که باز مثل فیلم ها مثلا طرف بودو قلم رو برداره موزیکی هم پخش بشه و هی عرقشو خوش کنه چیز کنه اینا. نگاه کنه ببینه 3 ساعت مثلا 3 روز تو استودیو داره روش کار می‌کنه. آره این شکلی نبود واقعا. من مثلا یادم فرداشم مهمون داشتیم، بعد مثلا من قبل اینکه مهمون بیاد اینا مثلا یه طراحی خیلی کوچیکی توی دفترم کشیدم. دوباره 2-3 روز بعد یه طراحی دیگه کشیدم و اینا کم کم رفت سمت اینکه رفت روی بوم کوچیکی. یه ذره شکل گرفت و شد به یه چیزی که الان یه مجموعه‌ای که من خودم باهاش خیلی خوشحالم و به نظر من از لحاظ کیفی من اینجا حالم یعنی کیفیتی که به خود من داره میده خیلی برتر از پروژه‌ای که قبل از این کار کردم تو استادیوم. دلیلش اینه که برای من خیلی شخصی تر و درونی تره. یعنی چقدر عجیب. شما کوه میبینید اینجا، من یه چیزای خیلی درونی و دوست دارم که تو این ببینم. اسم‌گذاریه بر چه اساسیه؟ مثل بیشتر کارهای دیگه اونا هم بدون عنوانن. خب یعنی من حتی خیلی از مجموعه هام اسمایی داره که خیلی هم دوست دارم، مثلا از اسم موزیکا، از اسم فیلم ها اینا بردارم، ولی اینا هنوز اسمشون کوهه. مثلا چیز مثلا بچه رو دیدی اسم نداشتن بهشون بچه، هنوز واقعا هنوز اسمشون کوهه. اصلا حتی من تو فولدری که اینا رو دسته‌بندی کردم توی کامپیوتر تو دیتا اسمشون کوهه. اونایی که دیدم یه سریش مثلا دماوند نمیدونم یه سری قله ها رو دارن، نه فقط دماونده اسمشون دماونده که اونم چون یک چیز موازیه این کوههای دیگه یک دارم میکشم. اون دیگه اصلا کوه مشخصی نیست. مثلا من نرفتم چه میدونم قله کلیمانجارو رو بکشم، اونو بکشم اینو بکشم. فقط دماونده مشخصن دماوندن و اونها اسم دارن، اما باقی اونها اسم مشخصی ندارن. و میگم برای من خیلی که میگن درونی و شخصیه اینه که در واقع خیلی مربوط حال خودمه. یعنی شخصی که میگم خیلی خودم باهاشون ارتباط درونی دارم و لزوما ارتباطم چیز نیست که مثلا اصرار داشته باشم این برای من این حسو داره تو مخاطب این حسو بگی. یعنی لزوما که اصلا این رو چیز نیست که برام مطرح باشه. من دارم یه کاری میکنم، نقاشی میکشم که خودم حالم باهاش خوبه و این همون برمیگردیم به همون پارادایم شیفته. اصلا اینکه کار من یهو عوض شد اینجا و طی پروسه‌ای رسید به اینی که امروز هست، برمیگرده به همین اینکه یهو من اصلا نگاهم یه جایی به اصلا جهان بینیم به زندگیم یه جایی تغییر کرد. کجا بود؟
تو همین 1 سال اخیره؟ آره تو 1 سال اخیر بود. ببین زمان و مکان مشخص نداره دیگه. نه میدونم، من می‌خواستم ببینم تو همین 1402 که گفتی پارادایم شیفت اتفاق افتاد تو کاره، یه اتفاق درونی افتاده که خروجیش این شده که اصلا جنس کار کردنه عوض شده. همون خارج شدن سیف زون است. من خیلی روندی رو دارم میبینم وقتی مجموعه ها رو مرور میکنم، اصلا کلن نقاشی ها رو مرور میکنم، میبینم که تو دو تا یا 3 تا مسیر متفاوت هی پیش رفتی. یه جایی اینطوری بوده که من کانسپت رو هی عوض کنم برم سمت کانسپت دیگه، یه جایی لحاظ فرمی بوده، یه جایی هم لحاظ تکنیکی بوده. من درست دارم میبینم یا نه؟ یعنی تفاوت و مرزگذاری های مجموعه های تو رو درست دارم درک میکنم؟ تو این 3 دسته هی روند و داشتی پیش میرفتی از بیرون شاید درست باشه تا قبل از امسال ها. امسال چون همونطور که داری میگی بازی اصلا به کل عوض شد، یعنی 1402 و خیلی جالبه برای من که تو داری میگی که اتفاقا این درونی تره، این آره. یه عمق بیشتری داره تا اونا. ببین تو صحبتات یه واژه کلیدی رو گفتی من بیشتر به گذشته برمیگردم تا به آینده. خب من اینو میدیدم. کجا میدیدم؟ توی مجموعه اون عکس خانوادگیه. آره دوست و خانواده و اینا در واقع خب کامل مشهود بود. توی اون مجموعه‌ای که برای شخصیت سینمایی کار کرده بودی، اسمشو تو بگو چون من یادم نمیاد. اگر اسم خاصی داشته بگو که آدم‌ها اگر خواستن برن سرچ کنن ببینن راحت بشه. آره توی مجموعه بود هم فید که در واقع خیلی گسترده بود. حالا یه بخشش مثلا از این عکس‌ها بود که از یه سری چیز سینمایی اومده بود، یه سری از یه عکس خبری اومده بود و غیره. خب توی اون باز دارم میبینم برگشتی به یه عقب نگاه کردی. یه سری کارا یادمه فکر کنم مثلا 7-8 سال پیش توی محسن اگر اشتباه نکنم طبقه بالا داشتی. بعد مثلا نقاشی رو بازسازی کرد. آره. خب اونا هم باز یه نگاه این مدلیه که الان تو گفتی این نقطه ها تو ذهن من شکل گرفته. انگار که یه لایبرری و یه کتابخونه بصری و کیمن با خودش داشته، خروجیاش میشده اون. ولی الان نه تنها به قول خودت فیگوراتیو رو گذاشتی کنار، رفتی سمت طبیعته. بعد یه طبیعت عجیبیه. تو مثلا کوهی رو نداری که رنگی که داری میبینی بنفش و آبی با هم باشه، ولی میبینی بعد احساس طبیعی بودن و زنده بودن و واقعی بودن هم به دست میده، بعد تو رو میکشه تو خودش. خب یکی از اون دماوندات بود. شاید بگم من فکر کنم مثلا 3-4 ماه پیشم بودی که بعدم دیدم انگار رفته بود تو نیویورک یه جا توی نمایشگاه تو سیاتل بود. آره اون اولی نبود که دماوند رو کار کردم. آره اونو من فکر کنم مثلا 3-4 هفته بک‌گراندم کرده بودم عکسشو. چون خیلی برای من یه حس عجیبی داشت، یعنی منو قشنگ میبرد تو دل خودش. آره من اون کارا خودم خیلی اتفاقا دوست دارم، بخاطر اینکه تو همین پروسه کوه هم که میگم پروسه محوره، اصلا کلا نقاشی یه چیز پروسه محوریه دیگه. ولی خود اون کار از اون کار بود که مثلا یه سری ضرب قلم و یه سری رنگ‌گذاری یا یه سری تغییرات یا یه سری در واقع تغییر نمیشه، یه سری اِوولوشن، یه سری تکمیل شدگی توی این از اون نقاشی به بعد شکل گرفت و خودم اون برام نقاشی مهمیه به همین دلیل. اما این چیزایی که میگی که مثلا یه روندی رو میشه دنبال کرد یا این که مثلا گذشته و اینها، آره اینا از بیرون یه شکلیه معمولا، از درون یه شکل دیگه. من اینطوری میبینمش که آره اون مجموعه انگار خیلی بیشتر در رابطه گذشته بودن، اینا خیلی بیشتر در رابطه حالن این کوها، ولی حال من همچنان درگیر گذشته است. خب ولی یه اتفاقی داره میفته. آره یه اتفاقی داره میفته، عمیق‌تر داره میشه. آره این کوها مربوط میشن به همون انباشت حسرت ها، انباشت نرسیدن ها که هم فردیه هم جمعیه، که اون دماوندا اتفاقا بیشتر جنبه جنبیشو داره روایت میکنه، اونهای دیگه جنبه فردیشو و روایت میکنن برای خود من درون خود من دیگه. تو که نمیای استیتمنتی برای داستانی که نداره. ولی ماجرایی که اینها دارن اینجاست که
باز اینا در راجع به حسرت صحبت کردن که حسرت یه چیزیه که با گذشته گره خورده دیگه همچنان. و انگار من همیشه درگیر این گذشته بودم که بعد حلش بکنم دیگه. یعنی انگار که یه چیزیه که تو وقتی دربندش باشی باز در مورد آینده هم خیلی شلتر میری جلو. یعنی همون بحث اون سیف زون است دوباره. من حس میکنم که توی فضای حالا زندگی ما این خیلی یه جور اپیدمیه اصلا که ما درگیر گذشته باشیم. یعنی اصلا ما ناخودآگاه همش به یه گذشته‌ای داریم فکر میکنیم که کاش که اینجوری میشد، کاش که اینجوری میموند، کاش که این بود، چه خوب که قبلا اون بود. نمیدونم حالا تو جنبه اقتصادیش مثلا من وای دلار مثلا اینقدر بود، اون اونجوری بود، این قیمت اینجوری بود، یا مثلا یادت قدیم مثلا میرفتیم فلان جا این شکلی بود، این رستوران قدیم خوب بود، اینجوری بود. ولی خیلی هم سالم نیست دیگه این طبیعتا. باگ فرهنگی هم هست البته. آره یعنی فکر میکنم خیلی، حالا من نمیتونم اینو بیام واسش تزی بدم بگم که نه جامعه ما به این دلیل که اینجوریه دوچاره این مشکل شده و اینا، ولی شخصا حس میکنم که ما تا وقتی که گیر بکنیم به این که آقا ما گذشته مثلا با حالی داشتیم، مثلا این همچنان بریم این رستورانه چون اینجوریه، همچنان به این فکر کنیم چون اینجوریه، همچنان بگیم که ایدئال ما از آینده شبیه اون گذشته هست. خب اگه ما اینطوری فکر بکنیم که خب گذشته بود دیگه ولش بکن دیگه، حالا اگه حتی اون گذشته هم باحال بوده ببین آینده چه شکلی میتونه بشه دیگه. ولی در این حال خود منم درگیر این هستم. یعنی مدام تو روزمره مچ خودمو میگیرم که دارم به گذشته فکر میکنم. کیمنه قبل از وارد شدنش به استودیو با کیمنه بعد از خارج شدنش از استودیو چه تفاوتی داره؟ این شکلی که وقتی که من میرم تو فضای استودیو کار میکنم و یک خروجی دارم که خروجی برای خودم موفقه، این به این معنی نیست که مثلا یک نقاشی خلق کردم، یک کاری کردم که به خودم مرحبا بگم که وای کار جالبی کردن. خروجی موفقه اینه که من میام بیرون و به هم چسبیده. یعنی چی چسبیده؟ سبکتر شدی؟ انرژی رفته بالا؟ نه واقعا. ببین از این بابل رپ ها هست مثلا میگیری تق تق صدا میده. خب یه موقع هستی میچسبه دیگه، یه موقع تو از هر کاری اینا چیز میکنی اینا نمیشه، صدا نمیدن. آره صدا نمیده یه موقع. خب یعنی من واسه اینطوری میتونم معناش بکنم. آره اگر که اون کاری که میخوام بکنم چه توی مثلا یه بازه 20 دقیقه‌ای چه توی بازه مثلا صبح تا عصر این اتفاق بیفته و من بتونم از اون کاری که کردم یک انرژی رو گرفته باشم، یعنی یک انرژی من داده باشه، میشه مثلا من بیام بالا و بشینم جلوی تلویزیون یا استراحت بکنم یا برم بیرون و چشام درد بکنه یه موقع هایی، به خاطر اینکه خب تو موقع کارم هی نزدیک میشه، هی میری هی داری روی نقطه تمرکز میکنی. این اتفاق گاهی میفته که مثلا یه موقع چشمام درد میگیره، یه موقع سرم درد میگیره، یه حالت منگی و گیجی هست، حتی به خصوص توی ساعت طولانی کار کردن یا با رنگ‌های مشخصی کار کردن. با اون حالم یا من شارژم، من اوکی ام، مثلا دوست دارم یه قدمی هم بزنم یا مثلا یه دوستی هم ببینم، یه حالی دارم که انرژی واقعا اسمش. یه موقع هم هستش تو کار میکنی میری میای و میگی مثلا فردا هم برم سراغش ببینم باز جواب میده یا نه، بعد مثلا گذر کنم ازش. و خروجی این که من وقتی که وارد استودیو شدم حالم چطوری بوده، اومدم بیرون حالم چطوری بوده، در واقع جواب این سواله بستگی داره به اینکه اون تایمی که تو استودیو گذروندم چقدر به من انرژی برگردونده. چه موقع چه جوری میگه انرژی برگردونده؟ یعنی چه ویژگی خاصی اون کاره اون فراینده داشته که انرژی داده، که حتی انرژی به حدی بوده که با سردرد، با چشم درد، با خستگی دوست داشتی بری چه میدونم اون ساید اجتماعی خودت بری با آدم‌ها بگی بخندی معاشرت کنی؟ چه چیزی تو دلش داشته؟ چون که گیر دادی که اینو پیداش بکنی و منم جوابشو نمیدونم، یه چیز میکنم، یه تقلبی میکنم. در واقع جوابشو واقعا نمیدونم چون خیلی لحظه‌ای این داستانه، یعنی
خیلی توی آگاهانه موقعیت نیستی که پیش توی میاد. فضا، توی آره. فضا موقعیتی پیش میاد. ولی من دارم قشنگ میبرمت اونجا یادآوری کنی ببینی چی داشته ببین برات. الان اینو که میگیم من اصلا مثال از یه آدم دیگه میزنم. ما یه فامیل بگو ببینیم شاید به نقطه‌ای رسید. یه فامیل خیلی دوری داریم که خیلی سالم هست ندیدمش. این مثلا فکر کنم از من مثلا 10-15 سال بزرگتره و از این آدمای خیلی نخبه ریاضی و چی و اینا که مثلا توی دنیا مثلا که توی رشته خودش خیلی شاخصه. من دیدم خیلی بچه بودم، شاید مثلا من اون موقع 10-11 سالم بود، شاید مثلا 10-12 سالم بود نهایتا. یه بار شنیدم که مثلا داشتن تعریف میکردن که فلانی یه مسئله ریاضی رو داشته حل میکرده که 2-3 روز درگیر این بوده و مثلا مثل که بعد این که حل میکنه زنگ میزنه به مامانش اینا تو شهرستان، میگه من مثلا این حل کردم خیلی خوشم فرض اصلا اینقدر خوش بوده که بعد پا میشه نمیدونم ستار میزد همچین چیزی، بعد میشه ستار میزنه خیلی حالش خوبه اینا. خب میدونی الان من یهو این اومد تو ذهنم، خب چون این حالا یک تصویر یک در واقع تصویرسازی من ذهنی توی بچگی ازش کرده بودم که مثلا یه مسئله ریاضی که مثلا ما میریم توی مدرسه داریم با جدول ضرب کلنجار میریم، واسه کسی میتونه انقدر پیچیده باشه که چند روز زمان بذاره براش و وقتی میرسه به یک جوابی، یعنی این مساویه جلوش عددی میاد، یه چیزی میاد، یک خروجی میاد که میدونه این دیگه صحیحه، انقدر بهش میچسبه که اون آدمی که احتمالاً درگیر ریاضی است و خشک و اینا پا میشه شاید یه قری هم میده، شاید یه سازی هم میزنه، اصلا شور و شعف میگیره. خب من برای خودم مثالی ندارم که بتونم بگم که آره من یه بار نقاشی کشیدم و پا شدم رفتم فلان نمیدونم ساز زدم و اینجوری و اینا، ولی میتونم بگم که این تصویرسازی که من تو ذهنم از اون موقعیت اون آدم مشخص بوده خیلی شاید درونی واسه من اتفاق بیفته. میدونی چرا دارم این پرسم؟ چون حالا یه بخشی از جوابم گرفتم چون بر من سوال شد که تو این انرژی مضاعفه که برات اتفاق میفته از تموم کردن یه کار داره حاصل میشه یا نه همونطور که گفتی مثل اون فرایند تراپیه تو یه چیزی رو عمیق‌تر، درونی‌تر، ریشه‌ای‌تر تو خودت حلش میکنی، بخشی از اون انباشتا رو زمین میذاری، اون بارهایی که روی هم تلمبار شده رو زمین میذاری و بعد آخیش ببین اگه اینجوری باشه خیلی ناخودآگاهه. ناخودآگاهه دیگه، برای همین میخوام ببینم. ترجیح همینه که اون شکلی نگاش نکنم اصلا. یعنی اصلا من وارد اون نشم. اون داره کار خودش رو اونور میکنه. من یه عادتی که دارم اینه که خب آدم عجولی هم هستم، بنابراین دوست دارم اگه میشینم پای یه نقاشی تمومش کنم وقتی که بلند میشم. خب یا اگه انقدی بزرگه که یا مثلا یک ویژگیایی داره که نمیشه تموم بشه توی نشستن پای کار، چند روز چند وقت چند هفته حتی ممکنه کار ببره، یک بخشی ازش رو به یک پایانی برسونم. خب این باعث میشه که من وقتی که اون روز کاریمو تموم میکنم، قلموامو میشورم پالتمو تمیز میکنم، یه حس اچیومنتی هم داشته باشم. و قبلا اصلا کارم یه جوری تنظیم میکردم از نظر متریال، از نظر ابعاد، که بتونم توی یه نشسته مثلا چند ساعتی که توی استودیو هستم اون روز کار تموم شده داشته باشم. ولی خب همونجوری که دارم از بندهای ذهنیم سعی میکنم خودم رو جدا بکنم، این هم برام یه ذره رفته سمت این که بتونم مثلا چند روز یا چند نشست پای کارم زمان بذارم. ولی تو هر سشنی که من میشینم پای نقاشی یک بخشی ازش رو سعی میکنم حتما به اتمام برسونم. اون بخشه اگر که اون حسه رو من داده باشه، موفق باشه برای من، اون انرژی رو داده باشه، باش ارتباط بگیرم، من اون حال خوبه رو با خودم میارم از استودیو بیرون. و یه موقعی میشه که مثلا من شب قبل خواب مثلا چندین ساعتی که مثلا تموم شده اومدم بالا و دیگه مثلا مشغول بقیه زندگیم شدم، برم ببینم هنوز همون شکلی که تو یادم هست یا نه، و میرم نگاه می‌کنم رنگ همون طوریه که الان تو ذهنم مونده از مثلا چند ساعت قبل یا دیروز که اینو کار کردم یا نه. و مثلا شده که شوق داشته باشم به نقاشی و که نصفه است برم چند بار ببینم، برم نصف شب دوباره یه ذره روش کار بکنم، برم یه رنگی حتی بسازم. بیدار نه از خواب بیدار نمیشه. آره
گفتم شاید مثل یه سری از این نویسنده واسه چیزای حیاتی تر هرم مازلو از خواب بیدار نمیشم. آره ولی آره مثلا میشه که یه موقعی مثلا صبح بیدار شم بگم دوش، چای یا قهوه و کار، این به همون سرعت مثلا خودم برسونم به اونجا، چون دیروز چیزی که داشتم کار میکردم تجربه مثلا خیلی دلانگیز و جذابی بوده و میخوام ادامش بدم. کار سفارشی هم انجام میدی؟ نه و اون شکلی هم نیستم که بگم وای نه کار سفارشی فلان میسر. خب نه منم از این منظر نپرسیدم. چرا؟ چون دارم میبینم که تو یه ارتباط عمیقی با کارها داری. درسته میگی که من نقاشم، شغلم اینه، حرفم اینه. خب حتی یه مثالی هم زدی، کتم برگشتی گفتی که فلان نقاشم داره فلان چیزو میگه، مدل فکری منم اون شکلیه. ولی میخواستم ببینم که اگر کار سفارشی هم بیاد چه روی کردی باش داری؟ چون همه جا انگار یه ردی از گذشته، از خود کیمن، نگاهش به زندگی، تجربه زیستش وجود داره. این چیزی که مربوط به من نباشه رو که نمیرم سراغش، به خصوص با زمان محدودی که من دارم. اصلا سعی میکنم که حتما توی اون مسیری که حالا کارم داره میره منم باشم و مثلا یهو خارج نشم برم مثلا یه چیز خیلی بی ربطی که یه کسی خواسته صرفا چون من نقاشم و یه پولی هم مثلا اون آدم داره میده من بکشم و اجرا بکنم. اما مثلا اگر که من دارم روی مجموعه کوه‌ها کار میکنم و یه کسی بگه که ببین من یکی از این نقاشی‌ها رو میخوام، آره ولی تو این سایز، من اینو میذارم تو دستور کارم توی برنامه مثلا که حالا من دارم اینا رو میکشم، اگه اون سایزه بخوره به کارم، اگر که اون فضا رو بخوام و تو اون زمانه بتونم اون کار بکنم، آره اونم میکشم. ولی مثلا اون باز چیزیه که اون آدم باید بیاد ببینه که آره من اینو واقعا میخوام یا نه اینکه مثلا بگه که من این سایزو میخوام، این رنگو میخوام، این چیزو میخوام اینا. آره توی اون فضا خب خیلی بعیده که من به خروجی برسم که باب میل خودم هم هست، چون که دیگه هی با حواسم باشه که این شکلیه بشه که مثلا آقای ایکس گفته یا خانم ایگرگ گفته. کیمن با خلق کردن چه رابطه ای داره؟ اگه بخواد تعریفش کنه. ببین خیلی عبارت عجیبی هم هست خلق کردن دیگه، یعنی همه عبارتیه که یعنی اصلا خود فعل خلق کردن هم دوستش دارم هم میترسم ازش، یعنی یه جورایی میدونی از چیش میترسی؟ یعنی میدونی یه بار سنگینی داره وقتی میگی خلق کردن. خب یعنی وقتی تو داری میگی مثلا من نقاشی کشیدم، یک امر زمینی تریه نسبت به اون خلق کردنه، ولی در نهایت هم جفتش یکیه دیگه. اینکه چه رابطه‌ای باهاش دارم رابطه عجیبی نیست، یعنی اگر که به عنوان یک آرتیست، به عنوان یک نقاش دارم فعالیت میکنم، به عنوان کسی که داره با یکی از مدیاهای هنری و مدیا هنری کار میکنه، باره خلق کردن میشه یه امر روزمره. ولی مثلا خلق کردن توی استودیو با رنگ و با بوم هست، توی آشپزخونه با نمیدونم بادمجون و گوجه و نمیدونم فیله مرغ و ادویه و فلان هم هست. یعنی خیلی امر عادیه، هممون داریم انجامش میدیم دیگه. هممون داریم انجام میدیم، ولی یه سری آدم ها از خلق کردن پول در میارن، تبدیل میشه به حرفه و پیشه و کارشون. یه سری آدم ها نه. اینو پرسیدم در ادامه اون سوال کار سفارشی، چون رد اینو دیدم که خلق کردنه برای تو یه مسیر و فرایند شخصی درونیه. یعنی درسته تو میگی من نقاشم، ولی مثلا کامرشیال نیستی بیان بگن که برو برای ما یه پورتره دختر فلان توی فلان جا بکش، بگی چشم قربان انقدر میشه هزینه‌اش، طرف مثلا بیاد کارت بکشه، کارت به کارت کنه، تو بری استارت بزنی. برام جالب بود بدونم با اینکه روی کرده از اون جنسه چه فیلتری سر راه هست. ببین اون سفارشی که داری میگی مثلا
پورتری دختری مثلا این شکلی کوزم رو شونشه یا نه مثلا خیلی قراره مثلا معاصر و جذاب و اینا هم باشه اینا، اصلا اون جنس سفارشی من ایرادی بهش وارد نمیبینم. خب انتخاب من نیست. خب منم ایرادی بهش نمیبینم. آره یعنی خیلی از آدما دارن ارتزاق میکنن از اون مسیر. آره یعنی تو در واقع کاری میکنی که بخوای بکنی دیگه، اصلا مهم نیست که سفارشی باشه غیر سفارشی باشه. تو اگه داری کاری میکنی پولت هم در میاری حالت هم باش خوبه، دمت گرم. این برمیگرده به سوالی که من پرسیدم، رابطه من امروز شخص نیست. ببین دقیقاً این برمیگرده که تو چه مدل خروجی داری به رابطه شخصیت با اون امر خلاقه. من رابطه شخصی با اون امر خلاقه همون چیز است، یعنی از مسیر من اومده، از اینکه من امروز حال میکنم که این شکلی کار بکنم، نقاشی بکنم، ممکنه 4 روز دیگه حال بکنم که مثلا سفارش بگیرم، مثلا باز مثلا عکس همون دختر روستایی رو مثلا بکشم فرضاً. خب انتخاب امروز من این بوده و باهاشم اوکی‌ام و خیلی تو بند این نیستم که حتما این کارو بکنم الان یا قاعده و قانونی داشته باشم که نه سمت این نرم سمت اون نرم. این باز برمیگره به هم برنامه‌ریزیه. امروز زندگی من ایجاب میکنه که این امکانو دارم که من با نقاشی یه بخش از ارتزاقم پیش بیاد، با نقاشی یه بخشی از روزمره‌مو بگذرونم. فردا ممکنه که انتخاب بکنم نه مثلا یه شرایط یه طوری باشه که من بگم که آره آقا مثلا که خیلی داره جالب میشه مثلا من بخوام برم یه کار سفارشی بکشم و اینها، یعنی واسه همین نمیبندمش. اما یه مورالیتی هم درونم دارم که دوست دارم که به خودم پایبند باشم دیگه. یعنی کلا آدم لجبازی هم هستم و کاری که خودم بخوام بکنم و معمولا دوست دارم انجام بدم. مثلا یادم اون موقع که ما خیلی جوان‌تر بودیم موزیکو به عنوان فایل در واقع قبل از دنیای استریمینگ به این شکل، مثلا من ممکن بود یه کسی بیاد یه فلاشی بیاره. من با همچین تجربه‌ای داشتم، یه چیزی رو بهت داده بودم فکر کنم تا یه سال بعد میگفت آقا فلان چیزو پلی کردی گوش دادی، میگفتی نه. آفرین آره همینه. مثلا یه فلاشی بده طرف، مثلا 4 تا پلیلیست توش باشه، 4 تا آرتیست توش باشن. من اینا رو کپی می‌کردم، اینا داشتم مثلا حسین مثلا فلان مثلا یه تاریخی شد، حتی من ممکن اون وسط یا شاید از سر اجبار یا شاید از سر کنجکاوی برم یه توکی بزنم و اونو گوش بکنم و برگردم. ولی خودم تا وقتی نمیرسیدم به اون نمیشستم پاش. خب یعنی مثلا من ممکن بود که توی مسیر موزیک شنیدن خودم برسم به این که آها این مثلا آرتیست چقدر باحاله و اونجا یادم میفته راستی فلانی هم اینو داده بود، حالا مثلا من میرم مثلا اینو اون موقع گوش میکنم. یعنی خودم باید برسم بهش و این مورالیتیه از این میاد که انگار وقتی که از مسیر من باشه این داستان خیلی بیشتر بهم میچسبه. من خیلی سینفیل تور فیلم میدیدم و دنبال میکردم. یکی از تغییراتی که امسال پیش اومد این بود که من قبلا مثلا 10-12 سال من هر شب حداقل سعی می‌کردم یه فیلم ببینم، یعنی تو هفته 7 فیلم حداقل میدیدم. یا حالا سریال مثلا از یه جای بعد خب خیلی حضورش جدی‌تر شد تو زندگیمون دیگه. من شاید مثلا توی یک سال 1402 شاید مثلا 1/5 سال قبل فیلم دیدم. یعنی این باز از همون جایی بود که گفتم این اجباره رو بذار کنار دیگه، حالا می‌کنی ببین نبین دیگه. اون تایما فیلم رو میدیدم نمیدیدم، مثلا میرفتم بیرون نمیدونم. یعنی مثلا من یه دوره اینجوری بودم که ساعت 2 صبح مثلا از مهمونی میومدم میشستم یه فیلمی رو میذاشتم میدیدم. ولی الان نه بدنه و سبک زندگی کشششو داره نه اینکه انتخابم هست. یعنی اینجوری هم که انگار که من از سر این که یعنی یه فومویی هم انگار توش بوده. به علاوه این که حالا خود این داستان فیلم دیدن یه حالت رابیت هولی هم داره دیگه، هی میری بعد باز میشه اینجوری. ولی تو یعنی این بحثو باز کردم که بگم که من توی این مسیر فیلم دیدنم مثلا یه سری کارگردان شاخصی که مثلا خیلی مهمن و خیلی همه میشینن میبینن و حتما هست این داستانا اینا مثلا چه میدونم برگمانو مثلا من کی نشستم دیدم موقعی که مثلا خیلی چیزهایی که شاید لزومی نداشته قبل برگمان آدم توی اون قاعده سنتیش ببینه رو مثلا دیدم، بعد نشستم برگمانو سر فرصت تر دیدم. خب یعنی اینطوری بوده که گفتم بذار من برسم به این نقطه. یعنی حالا الان من پیداش کردم، الان حال میکنم که بشینم باش با تماشا بکنم. حالا تو داری اینو میگی، من دازه یه چیز دیگه به ذهنم رسید. تو خیلی از جاها تو صحبته که داشتی مثلا من میگم فلان فیلم فلان کارگردان، تو نه اصلا مال من نی، جنس من نی، حال نکرده اصلا باش.
و این خیلی بر من جالبه. تو کلا اون دوره‌ای که اون مدلی فیلم میدیدی دنبال چی بودی از فیلم دیدنه؟ چه اتفاقی برات میافتاده؟ تو مسیر خلاقت و ذهن خلاقت تاثیرگذار بوده، کمکت میکرده؟ ببین کلا که من از بچگی اصلا با فیلم بزرگ شدم. یعنی من به ویژه مادرم خیلی اهل فیلم دیدن بود و خیلی این شکل داد مسیر منه. اصلا بعدم نیست همینجا یه پازی کنیم یه کوتاهی من از مسیرم بگم. یعنی من انقدر که فیلم و اینا دوست داشتم یه جایی مجله دنیای تصویر خریدم و مثلا سال 2002 اینا مثلا میتونم بگم، چون دوران دبیرستانت بوده پس؟ نه واسه من میشه دوران راهنمایی. آره 2000 به بعد دیگه تقریبا این شکلی شد که مثلا من میشستم تمام ریویوهای فیلم‌های هفته 2 هفته یه بار فکر کنم در میاد من دنیای تصویر، تمام ریویوهای فیلم‌ها من میخوندم. مثلا نریده بودم، مثلا الان یه فیلمیه یهو مثلا یه جا پوسترش میبینم من این نریدم ولی داستانش و ریویوش همه اینا رو خوندم، چون میشستم مثل یه کتاب من این مجله دنیای تصویر رو میخوندم. اینقدر مثلا خوره این داستان بودم. بعد خب دسترسی کم بود، میرفتیم ویدیو کلوپ یه فیلمی میگرفتیم و این داستانا و من از اونجا شک گرفت که رفتم و خیلی به انیمیشن علاقه‌مند شدم. موقعا یه مجله بود پیلبان، نمیدونم یادته یا نه، مجله تخصصی انیمیشن بود. خیلی عجیب بود، مثلا یه همچین مجله هم بود و بعد کاریکاتور و اینا توش یه سری کاریکاتور شاید بود ولی نه اصلا در مورد انیمیشن بود. یه جاهایش تکنیکال، یه جاهای خبری، یه جاهای مثلا بررسی و این داستانا. خیلی من دوست داشتم و خیلی انیمیشن علاقه‌مند بودم. این شد که رفتم سال اول هنرستان رفتم من انیمیشن خوندم تو هنرستان صدا و سیما، که اون موقع اصلا اینطوری بود ماجرا که من سالی که رفتم هنوز خروجی نداشت اون مدرسه. یعنی مثلا سال کسی که سال اول رفتن تازه سال سوم یه سال دوم بود و ما بودیم و من خیلی حال کردم و خیلی جالب بود واسم. ولی خب فضاش فضای یعنی هنرستان صدا و سیما بود دیگه. حالا به هر حال یعنی من چند سال بعد دیدم ناظمی که اونجا بود تو شبکه قرآن دیدم مجریه و برای من مثلا اون اتفاق نیفتاد و بعد رفتم هنرستان در واقع هنرهای زیبا که توی پیچ چمرونه و یه هنرستان خیلی قدیمی و با سابقه و این هاست و اونجا رفتم نقاشی خوندم. یعنی انگار که next best thing اونجا نقاشی بود و خب خیلی واسه چیز ویژه و جذابی شد. یعنی من اونجا شیفته این نقاشی شدم و در این حال عکاسی. و دیگه بعد حالا اینکه دانشگاه چه اتفاقی افتاد که من تئاتر قبول شدم به خاطر دانش سینمایی که داشتم که سینما و تئاتر یکی بود و این داستانا توی کنکور هنر. بعد می‌خواستم تغییرش بدم به نقاشی، نشد و معدلم نشد و فلان اینا و من نقاشی رو همیشه کنارش ادامه دادم. درسم تئاتر هم اینجوری خیلی فقط برم دانشگاه سک سک و بیام و اینا تموم کردم و این داستانا. حالا خود اینا باعث شد که من از هر کدوم از اینا که تو راهم بود، عکاسی بود، نقاشی بود، موزیک کجا اضافه شد به بازی؟ موزیک همیشه مثلا به عنوان شنونده پیگیر بودم دیگه. جدی آخه. آره یعنی همونقدر که استعداد نواختن نداشتم هر بار رفتم سراغش، همونقدر نگاه پیگیر شنیدنش بودم. من از اولین دیالوگایی که بینمون شکل گرفته که فکر میکنم برای مثلا 85 86 بوده، این حرف زدن در مورد موسیقی و با تو تجربه کردم تا به همین امروز. ببین اون فکر کنم لذت شنیدنه بوده. یعنی انقدر واسه من چیز جدی و دائمیه توی یعنی من خیلی اوقات میشه که مثلا دارم مثلا الان که دارم با هم صحبت میکنم مثلا این موسیقی هم پس زمینه‌ای دارم میشنوم. یعنی انقدر که هی توی روزمره من هست، انقدر برام نقش پررنگی داره. میخوام بگم که من از هر کدوم اینا که تو مسیرم بود اومدم جلو، یه چیز با خودم آوردم. ولی این فیلمه یه چیز بودی که همیشه بوده و به قوت خودش باقی بوده. ولی سوالت این بود که چی ازش من میگرفتم. فکر اون مدلی باهاش برخورد داشتی. آره فکر می‌کنم گسترده تر شدن دنیا است. یعنی اینکه تو یعنی جهان بینی. آره مثلا یه فیلم می‌بینی از این ور دنیا، فیلم از اون ور دنیا، یه فیلم می‌بینی مثلا شاید 10 تاش مثلا مال یه جای دنیا، احتمال مال آمریکا و انگلیس و این داستاناست. این جریان مین استریم تر و هی سه روایت میشنوی دیگه. یعنی داستان شنیدن جذابه دیگه واسمون. یعنی ما احتمالاً هر کاری داریم می‌کنیم که روایت بشنویم، داستان بشنویم و خودمون بخش از یک داستان بزرگتری بشیم دیگه. و خب فیلم اون داستانا رو به تو خیلی راحت میده. مثل کتاب است که تو توی جریان داستان قرار میگرفتی ولی باز میومدی سراغ گذشته خودت، بعد میرفتی سمت تصویر کشیدن، تصویر کردن. این چرا نمیرفتی
از یه جنس دیگه برخورد کنی، یه چیز انتزاعی نه اون داستانه منو میساخته و شکل میداده. خب آها به جای اینکه این ور بخواد آره تو درونیات یعنی اون محل تغذیه مثلا کار هنری من نبوده، اون محل لذت شخصیه بوده، یعنی یک رشد شخصی آره خودت شاید بوده. رشد شخصی، یه چیزی که من زمانم باش بگذارم، یه همبازی خیلی جالبی باشه. یعنی واقعا سینما و فیلم دیدنه توی سالهای طولانی واسه من یک همبازی بوده بیشتر از هر چیز دیگه ای. یک چیزی که من زمانم باش پر میکنم و دارم از این زمانی که با این جنس میگذرنم دارم لذت میبرم. دیگه غیر از سینمای چیز دیگه ای این کارو با تو میکرده؟ احتمال شاید بعدش هم موسیقیه. اون ارتباطه چجوری شکل میگرفته؟ حالا سینما رو آدم میتونه بفهمه، درک کنه، بگه که چون تو رو از لحظت، خودت، دنیای پیرامون، جایی که نشستی دور میکنه. چون دیدم مدل فیلم دیدنت هم از این جنسایی که انقدر خودت رو رها میکنی با دنیای فیلمه و خود فیلمه یکی میشی. موسیقیه چجوری بوده؟ تو موسیقیه اینطوری بودی که یه تجربه این چنینی داشتی؟ غرق میشدی توش؟ ببین آره، ببین تو یه جایی هستش که میشنوی و حال میکنی، یه جای دیگه هم هستش که واسه تو یه سری لحظه ها رو میسازه دیگه. مثلا من هر بار مثلا از مدرس میپیچم تو حقانیه به سمت شرق، یادم میاد که یه بار من یه موزیکی مثلا اینجا شنیدم و اون خیلی واسه من اون لحظه ویژه شد. یعنی من خیلی وقت مکانها رو احتمالاً این یه چیزی باشه که واسه خیلی همون باشه دیگه، خیلی وقت مکانها رو، لحظه ها رو با یه صدایی، با یک موسیقی تو ذهنمون نگه داشتیم. این صدای ساوندترک زندگی است دیگه، یعنی باید باشه. چقدر خوب گفتی. آره. موقع کار کردن هم از خودت بی خود میشی؟ یعنی زمان و مکان رو گم میکنی؟ نه اصلا خیلی شاید خیلی نادر پیش اومده باشه این اتفاق. آره من بیشتر اینجوریم که خیلی عقلمند و خیلی حواس جمع دارم کار میکنم، یعنی حواسم هست. بعدم حالا به واسطه یه سری فعالیت‌های دیگه و کار دیگه که دارم، خیلی اوقاتم یه نیم نگاهی به نوتیفیکیشنام دارم و این داستانا. بنابراین خیلی جدا شدنم شاید یه موقعیت تو دلم بخواد ولی خیلی محقق نشه. چجوری برمیگردی اون وقت؟ اگه پریشه رو داری میری نوتیفاتو چک میکنی، دو تا تلفن جواب میدی؟ اگر که خیلی زیاد نشه مسئله ای ندارم، خب ولی وقتی خیلی زیاد میشه دیگه برنمیگردم دیگه، میرم سراغ اون یکی. آره همین برام آره. نکته شد اینطوری گفتی که چک میکنم و اینا، چون دیدم که به هم میریزه آدم واقعا. آره قطعا به هم دور میریزه. میشه. یعنی حتی جنس تاچایی که داره میزنه هم فرق. اصلا تو توی یک دنیایی هستی و یک دنیای دیگه هی وارد میشه و میره و میاد و تو هی میخوای بین جفتش بمونی و خب لابد واسه هیچ کدوم از این دوتا هم مفید و کامل حضور نداری. یعنی اکثرا باید انتخاب بکنم که من الان میخوام بکنم دو نات دیسترب باشه گوشی و اصلا چیز نکنم، یا اینکه نه من این طرف باید مثلا رسیدگی بکنم به یه اموری و حواسم باشه، یا به یه کاری دارم یا یه موضوعی هست، حالا خانواده است، کار، هر چی که هست، معمولا باید انتخاب بکنم چون جفتش همزمان خیلی سخته. بریم سمت جنبندی. هر چی تو بگی. برای من خیلی جالبه وقتی صحبت از این میشه که کیمن معابدی چجوری خلاق ترین حالت ممکن خودش میشه. میگه که من توی موقعیت هایی که فشار بوده، سرعت زیاد بوده، درگیری زیاد بوده، یک جورایی برای این که از اون فضای فاصله بگیرم ناخواسته شروع میکرده ایده ها تو ذهنم شکل گرفتن. ولی اینطوری نبوده که ایده های هویی ظاهر بشن. یه پیش زمینه‌ای براشون وجود داشته. بهشون قبلا فکر شده بوده، تهنشین شده بوده توی ذهن. انگار نقطه‌ای که میرسیدی تا بگی که آها این کارو باید این مدلی انجام بدم و بعدش میرفتی سمت انجام دادنش، جاهایی بوده که میخواستی از ریتم تند زندگی فاصله بگیری و خودت رو ببری بریزی توی یک پروژه خروجی، مجموعه، هر چیزی.
تو استودیو وقتی میخوای کارو شروع کنی، جدا از این که حالا آدمی هستی که میز کار فضای استودیو همه چیت مرتب و منظمه، شروع میکنی با جاروی دستی یه ذره اونجا رو باز یه حالی دادن تا فیزیک و روانت انگار از دنیای بیرون تهنشین بشه، به یه آرامشی برسی و بعد بیای بشینی پشت میز کارت، بری پشت بوم ایستاده کارو استارت بزنی. خود جنس کار کردنت، ریتم بدنت، همه اینا خیلی ارتباط خاص و ویژه‌ای داره با موزیکی که موقع کار کردن داری پلی میکنی. قبلا این مدلی بوده که میتونستی بری پادکست، کتاب صوتی گوش بدی و این کار رو انجام بدی. الان رفته سمت این که جنس موزیک فرق کرده و بی کلام شده، انگار که توی دوره فعلی که من احتیاج داره موقع خلق کردن خودش رو آرومتر هم نگه داره، یعنی از اون ریتم تند بیرونی هی فاصله بگیره. در مورد این گپ زدیم که توی خود اصلا خلق کردنه غیر از 1402 که بهش برمیگردیم همیشه یک نگاهی به گذشته وجود داشته، به یک گذشته‌ای که توی سطح بوده، آگاهانه تر بوده. توی یک فرایندی وسط تراپی یه پارادایم شیفتی انگار اتفاق افتاده لحاظ روحی، روانی و بعد وارد کاره شده که توی 1402 این چرخشه رو ما داریم هم توی خروجی‌های کاریت می‌بینیم، هم خودت داری میگی که اصلا جنس رابطه‌ای که توی استودیو با کار و اثر و خلق کردن داشتم تغییر کرده. تا قبلش سمت کارهای فیگوراتیو بودی، حالا توی سبک‌های مختلف، تکنیک‌های مختلف، کانسپت‌های مختلف، ولی الان رفتی سمت یک چیزی که جدیداً داری تجربهش می‌کنی. اسمش اینه که کوه طبیعته، ولی وقتی داری در موردش حرف میزنی میگه یک رابطه خیلی عمیق‌تر و شخصی‌تری توی وجود تو با اون اثر و اون امر خلاق شکل گرفته و داره کمکت میکنه برای اینکه به یک ثباتی برسی، به یک چیزی برسی. اینو دارم از کجا میگم؟ چون در مورد این با هم دیگه گپ زدیم که یک جاهایی با خستگی چشمه، سردرده، ذهن آشفته بعد از اینکه کارت تمام شده، ولی انرژیت، سطح انرژیت، نیازت به معاشرت با دیگران افزایش پیدا کرده. انگار که حالا من مخاطبه که دارم این حرف رو میشنوم، این برداشت میاد تو ذهنم که انگار که من یه باری رو دوش خودم زمین گذاشتم با اون خلق کردنه که الان این اتفاق برام افتاده. یه مقدار گفتیم برگردیم عقب‌تر ببینیم خب این ارتباط تو با موسیقیه و بعد ارتباط تو با فیلمه چی بوده؟ چرا بوده؟ چه چیزی رو به تو داشته اضافه می‌کرده که رد پاش توی این 15-16 سالی که داری نقاشی میکنی بوده، مونده، هست و فکر میکنم تا ابدم خواهد موند. متوجه شدم که این رابطه از جنس کاری و خروجی و خلاقه نبوده، یه رابطه شخصی تو با موسیقی و سینما برقرار کردی و باعث می شده انگار خودت رو بهتر بشناسی، ذهنت رو درگیر موضوعات جدیدی بکنی که خروجیش رشده باشه، بزرگتر شدن جهانبینیه باشه. جهانبانی فامیلی یکی از دوستامونه اومد تو ذهنم. رشد جهانبینیه باشه و ارتباط عمیقی که وجود داره از این جنسه که انگار کمک میکنه یه سری حلقه های مفقوده تو وجود تو برای تو نمایان بشه که در آینده ممکنه توی خروجی های تو ما اونها رو ببینیم. فکر کنی چیزی دوست داری در مورد امر خلاقیت، خود خلاقیت به این چیزایی که با هم مرور کردیم اضافه کنی یا نه؟ اصلا فکر کنی من چیز مهمی رو از قلم انداختم که بخوای یادآوری کنی یا نه؟
بخوام خودم یه بار نگاه کنم و بگم اینه که من دارم زندگی روزمره‌مو مثل تمام آدمای این کره خاکی انجام میدم، ولی یه جای شما مثلا میگم که مثلا تو پمپ بنزینم میگم مثلا بد نیست مثلا فلان چیزام به نقاشیم اضافه کنم. حالا دفعه بعد که تو استادیوم بودم، شاید 4 ماه بعد که تو استادیوم بودم، اون کار اتفاق بیفته و اون عمل جلو بره. این یه چکیده ای از کل این ماجرا، یعنی این نقاشی و این کار کردنه اون محل فراریه از بقیه زندگیه و در عین حال محل تغذیه بقیه زندگی است. یعنی یه درگیری خیلی روزمره و خیلی نرم و دائمیه که هست. اینجوری هم نیستش که من هر روز برم بشینم توی کارگاهم کار بکنم، هر ماه بشینم کار بکنم همیشه. یعنی من معمولا دقیقا از اوایل اواسط اسفند تا مثلا اواخر فروردین خیلی کم معمولا تو استادیوم میرم. این اصلا اون تایم انگار که مثلا با شهر درگیر بودن، با آدما معاشرت داشتن خیلی واسه من پررنگ‌تر و انرژی بخش‌تره. شاید اولویتم نباشه مثلا حتما نقاشی بکشم توی اون تایم. در این حال من مثلا 9-10 سال پیش تصمیم گرفتم که من در کنار نقاشی دوستم کارهای دیگه هم بکنم، شغل روزمره دیگه هم داشته باشم. نه به این دلیل که مثلا نقاشی جواب نمیده و فلان، که خب آره اونم هست و توی مقاطعی بوده، توی مقاطعی هم نه خود نقاشی داره ساپورت خیلی کاملی میکنه از لحاظ حالا مالی یا غیره، ولی به خاطر اینکه من تعامل با آدم، تعامل با کسب تجربه متفاوت، تعامل با موقعیت‌های متفاوت رو خیلی دوست داشتم و برای همینه که همیشه شغل‌های مرتبط با کار هنری هنر تجسمی توی مدت دنبال کردم و خب اونم باز یه منبع انرژی دیگه‌ای بوده واسه من. ولی همه اینا اساره‌اش میشه اون که من میشینم توی استادیوم، میشینم پشت میزم یا جلوی بومم میستم و شروع میکنم به کار و حالم تو اون لحظه دست خودمه و مال خودمه. بخوام یه جا قطعش کنم قطعش میکنم، بخوام ادامه بدم که خب چه بهتر. و چیزی هم که در نهایت باید بهش برسم و هدفم توی اون لحظه و اون موقعیت اینه که به خودم زور نکنم که کاری بکنم دیگه. یعنی این که من به خودم زور بکنم که برو بشین نقاشی رو تموم کن، برو بشین نقاشی دیگه بکش، این کارو بکن اون کارو بکن، یعنی که به خودم زور بکنم که این نقاشی که در انجام میشه رو تمومش بکن یا به یه جایی برسون یا باش حتما نمایشگاه رو بذار، حتما این به اون کسی که قول دادی توی نمایشگاه که مثلا داره جمع میکنه باشه، یا مثلا به اون گالری که داری باش کار میکنی حتما این کارا رو برسونی و اینها. هیچ کدوم از اینا اجبار نباشه. من این مسیر رو برم جلو، اگه شد که دمم گرم و دارم حال میکنم، اگه نشد یه بار دیگه امتحان میکنم، حالا میرم جلو. و این یه مقدار خالص و راحت و بدون پیچیدگی و استرسش میکنه و من اجازه میده که بتونم من سوار اون باشم تا اینکه اون یک بار سنگینی بر دوش من باشه که مجبور باشم که بکشمش و خستم بکنه و یه جایی بی خیالش بشم. تو الان ازت بپرسن که من معابدی کیه چی میگی؟ چون اینو گفتی دوست دارم ببینم کیه در واقع به اون شکلی که تعریف میشه. آره مثلا بخوای خودتو به یه نفر معرفی کنی چی میگی؟ ببینین یه موقع این داستان سخته، چون مثلا یه موقع یه جایی تو میگی نقاشی و طرف یه نگاه میکنه میگه ببین تو که به نظرم دیوار نقاشی نمیکنی، نقاشی یعنی چی؟ نه ولی این که معرفی کردن یه مقدار سخت بوده واسه خود من همیشه. برای خودت تو ذهن خودت چجوریه؟ حالا به شخص و کار نداشته باش. من تازگی مثلا به این عبارت دارم میرسم که میگم که من فعال هنر تجسمی، حالا فعال مثلا اکتیویست منظور نیست، نه آدمی که فعال یعنی کسی که مثلا من دارم کار هنری و نقاشی و طراحی و غیره انجام میدم، کار کیوریشن و مدیریت هنری و این داستانا انجام میدم و همیشه تو این حوزه حالا هنرهای تجسمی به عنوان در واقع یک بستر گسترده‌ای توی اون حوزه بوده، چون حوزه‌ای که یه مقدار توش توانمندیم با سابقه تر نسبت به هر حوزه دیگه. بنابراین اگه بخوام خودم معرفی کنم به کسی یا برای خودم میگم که من فعال هنرهای تجسمی
یه عبارتی که نمیدونم اصلا چقدر صحیحه. منم آره. دارم، منم برای خودم یه دونه این مدلی داشتم سالها به عنوان فعال فرهنگی هنری. بعد هر کی مثلا میپرسید یعنی چی، بعد 10 دقیقه توضیح میدادم، برای همین گذاشتمش کنار. شبیه از این کارتاس عکست هست فعال فلان با کد 228503. آره ولی کاملا میفهمم وقتی میگی که زیر یه چتر بزرگتر که چند تا کاری که دارم انجام میدم و بخشای مختلفی از هویت من رو داره میسازه، خود چون من که خیلی آروم و قرارم ندارم که بشینم پای یه کاری. یعنی اصلا کلافه میشم اگر که بخوام فقط کار نقاشیه باشه، فقط کار اونوریه باشه، فقط مثلا این باشه. یعنی یه بیقراری از جنس خوبش هست. یعنی یک در واقع بیقراری اشتباه، اینو میزنیم عقب. یک شور و هیجانی هست که من دوست دارم مدام اینو فعال نگهش دارم. کار کردن با آدم هست، کار کردن با هنرمندای دیگه است، نمیدونم یه پروژه شخصی تعریف کردن بین خودم و بقیه از کار کردن توی مسیر مثلا، چون آشپزی خیلی واسه من الهام بخشه و خیلی پشنمه. مثلا موزیک بازی خیلی یه چیز جدیه که به من انرژی میده، یا خیلی چیزایی دیگه که حالا اصلا بحثش باز نشد توی این مکالممون. چون این شور و هیجان هست و اینی که مدام دوست دارم یه کاری بکنم، درگیر یه کاری باشم، واسه همین دوست دارم این کارها یه تنوعی هم پیدا بکنه، توی یه فصل این باشه، توی فصل اون باشه. حالا یه چیزی هم هستش که مثلا همین نقاشی همیشه هست، یه جا تونش کمتر میشه، یه جا بلندتر میشه، ولی این باید حضور داشته باشه دیگه. یعنی بعد این شاید چند وجهی بودنه، شاید چند مشغولیت بودنه باید دورم باشه. ولی تو اینطوری داری میبینیش، من اینطوری دارم میبینم که تو کل پروسه خلق کردن و آرتیست بودن رو وارد سبک زندگیت کردی، یعنی یه بخش جدایی ناپذیر زندگیت انگار. من این جنسی میبینمش. آره درست. برای همین کامل تنیده شده در همه چیز. آره برای همینه مثلا حالا اسمش بدون لجبازیه که قبلا صحبتش کردیم وجود داره دیگه، چون که انگار باید ترجمه بشه به فعالیت و زبان خودم، بعد باهاش روبرو بشن. مثل این که مثلا یک تصویری آدم میخواد بکشه و ترجمه بشه به اون جنسی که من میتونم مثلا روایت بکنم، یا میخوام روایت بکنمش روی اون بستری که حالا دارم نقاشی میکشم. یعنی توی زندگی هم همین شکلیه، یعنی یه پکیج یک پارچه است. حالا یک پارچم با کلی کیاس و کلی در بداغونی، ولی یک پکیجیه که همش توی یه گونی جا میشه. سوال آخرم ازت بپرسم، از همه مهمونا میپرسم، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ فکر کنم دوست دارم تقدیمش کنم به تمام این آدمایی که تو این مسیره یه جای کار رو دست گرفتن، یه جای کار کیمن رو دیگه. یعنی از خودت که الان اینجا روبرو نشستی، با هم دیگه کلی گپ زدیم، بارها کلی دیدارا داشتیم، تا یه کسایی چه میدونم مثل دوستای نزدیک و بالاتر از همه اینا کسایی مثل خانواده که مثلا این مسیرها ما هر چقدرم که شاید حواسمون نباشه، خیلی وقت انکار کنیم، خیلی وقت اصلا نبینیمش، از اون جاها خواسته و ناخواسته اومده و شکل گرفته. و خب نسرین همسرم یا خیلی از دوستان نزدیک دیگه که توی این سالها همیشه یه مراوده‌ای بینمون بوده و این مراوده شده که من اینو از این برداشتم، اینو از این برداشتم و اینا هر کدوم میگم یه جای کار دست گرفتن شدن که این کسی که الان اینجا داره توی کوزی کورنر صحبت میکنه. یعنی این دیالوگای من خیلی هاشون مثلا خیلی از این آدم‌ها تکراریه، خیلی هاشون هم شاید تازه باشه، ولی به خاطر اینه که این
دیالوگا و این همش از یک مجمع الجزایریه از تمام این آدم‌ها که ما بهش از بالا از نقشه از دور که نگاه می‌کنیم میگیم کیمن. حالا مجمع الجزایر کیمن هم داریم تو آمریکای من. واقعا داریم. نه جزیره کیمن فکر کنم البته. با اون قاطی نشه. این چیزی که الان گفتی ذهن منو برد سمت اینکه یه تصویر جلوی چشم. دیدی درخت رو قطع میکنن؟ حلقه پوست اندازی های سنش همه چیه. انگار که روابط اجتماعی تو، ارتباطاتی که فرد به فرد با آدم های مختلف، ارتباطات جمعی با جمع های مختلف، کاری، دوستی، عاطفی، خانوادگی، هر چیزی بوده، یکی از اون خطاست که هویت امروز تو رو ساخته و خیلی خوشگل و قشنگ نشونش دادی تو صحبتات بهمون. دمت گرم واقعا. دمت گرم. مرسی. مرسی به کوزی کورنر اومدی. دمت گرم. من که کیف کردم. منم کیف کردم. چسبید. مرسی. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی یه کار تیمی و کلی آدم دارن براش زحمت میکشن. برای همین کمک کن خانواده و کامیونیتی که ساختیم بزرگتر بشه. تعدادمون بالاتر که بره، جمعیتمون بیشتر که بشه، صدامون بلندتر میشه. اینطوری از مهمونای شناخته شده تر، مهمتر و بزرگتر هم میتونیم دعوت کنیم و با هم دیگه گپ بزنیم. مراقب خودت باش. میبینمت.